به نام خدا. به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. در ادامه مباحث نقشه‌خوانی حرفه‌ای پست‌ها و نیروگاه‌ها میریم سراغ نقشه سینگل لاین دیاگرام یک پست 400 به 132 به 20 کیلوولت. توی این ویدیو نکات بسیار خوب و مهمی رو عرض خواهم کرد و نحوه آرایش پست 400، پست 132 و پست 20 کیلو رو تشریح میکنیم و نکته مهمی که در دل این ویدیو هست این هست که ترانسفورماتورهایی که استفاده شدن تکفاز هستن و نحوه آرایش اینها نکات جالبی توش هست که حتما توصیه میکنم تا انتهای ویدیو با من همراه باشید و امیدوارم که براتون سودمند باشه. دوستان عزیزم، اگر جلسات قبلی این دوره رو ندیدید، همین الان از گوشه سمت راست تصویر لینک پلیلیست جلسات قبلی رو میتونید مشاهده بکنید و توصیه میکنم حتما اون جلسات رو ببینید و بعد بیایید سراغ این جلسه. توی این جلسه همونجوری که جلوترم عرض کردم قصد دارم که راجع به سینگل لاین دیاگرام توضیح بدم. یک پست خیلی ساده رو توی جلسه قبلی عرض کردم که پست 63 به 20 کیلوولت بود. الان لینکش گوشه سمت راست تصویر هست، میتونید مشاهده بکنید و یک آرایش ساده اچ رو ما اومدیم و شرح دادیم و در این جلسه قصد داریم که بریم سراغ یک آرایش پیچیده و به نوعی میشه گفت که از کامل ترین آرایش باسبارها رو توی سطح ولتاژ بالا میخوام خدمت شما به صورت کامل تشریح بکنم. سینگل لاین دیاگرام شاید خیلی ظاهرش ساده باشه، ولی حقیقت اینجاست که همین سینگل لاین دیاگرام رو خیلی ها متوجه نمیشن. الان توی این جلسه شما میبینید که یک سینگل لاین دیاگرام میتونه چقدر پیچیدگی داشته باشه و کسی که سینگل لاین دیاگرام رو متوجه نشه بعداً نقشه های اینترلاک و لاجیک رو هم درک نخواهد کرد. شما وقتی ندونید بین دو تا به فرض کنید خط وقتی پل میزنیم میخوایم یک دیسکانکتور بذاریم یا کلید بذاریم، متوجه این موضوع نباشید که چطور این قطع و وصل میشه یا هدف از این نوع آرایش چی هست، به مشکل برخواهید خورد. بحث آرایش باسبارها حقیقتا خیلی گسترده هست و من منتظر هستم ببینم فیدبک شما چی هست. اگر دوست دارید همین الان ویدیو رو استاپ کنید، توی کامنت ها بنویسید که آرایش باسبارها رو میخواید که توی این دوره تشریح کنم. در غیر این صورت ما ادامه مباحث رو میریم جلو و بعداً خدمتتون عرض کنم ممکنه در صورت درخواست شما به عنوان یک آموزش جداگانه اونو مطرح کنم. خب سریع بریم روی سینگل لاین دیاگرام و توضیحات لازم رو اونجا خدمت شما عزیزان عرض کنم. این نقشه یک پست 400 به 132 به 20 کیلوولت هست که سینگل لاین دیاگرامش رو با هم میخوایم بررسی بکنیم. قبلا توضیح دادم که میتونه یک نقشه سینگل لاین دیاگرام به این صورت باشه که سیمبل هاش رو جدا کنن در یک صفحه جداگونه مثل این نقشه، و یا اینکه سیمبل ها بیان در کنار سینگل لاین قرار بگیرن و نوت ها رو هم توی همون صفحه بذارن. بستگی داره که اون طراح به چه شکل اینها رو بیاد بچینه و آیا جا میشه و باید به نحوی باشه که فضا داشته باشه. خب کاورشیت رو رد کردیم که اسم نقشه هست و عنوانش، بعدش یک فهرست داریم، بعدش اومده لجند ها رو توی صفحه 3 یا شیت 3 مشخص کرده. دقت بکنید اینجا وقتی که داره طراحی انجام میشه نقشه ها یه سری ریویژن میخورن، گاهن با شماره این ریویژن ها رو مشخص میکنن. شماره اول 0 هست، بعد از 0 شروع میشن. مثلا این نقشه فرض کنید که نقشه بیسیک هست B0، بعد ریویژن بعدی B1، B2، B3، B4 به همین ترتیب. ولی در اینجا اومده ریویژن 0 رو با Z که حرف اول 0 هست مشخص کرده و بعدی رو هم با A B C D E F مشخص کرده. مثلا نقشه سینگل لاین 400 کیلوولت ریویژن
صفرش ابتدا اومده، بعد ریویژن A, B, C, D, E و F و توی همین Fی که الان ما داریم بررسی میکنیم باز میبینید اشکال هست، اشتباه هست. بعد از اینکه سینگل لاین پست 400 رو بررسی کردیم، همش هم از نوع GIS هست بجز بخش 20 کیلوولت. 132 و 400ش از نوع GIS ایندور هست. میایم و نقشه سینگل لاین دیاگرام بانکی ترانسفورمری رو بررسی میکنیم که نکات بسیار جالبی توش هست. شاید دوستان کمتر جای این رو دیده باشن. اگر توی پست شما چنین آرایشی وجود داره یا شبیه این، حتما بنویسید برای من توی کامنت ها که ما رو هم مطلع کنید بدونیم در کجای کشور چنین آرایشی وجود داره. پست 132 رو بعد از آرایش بانک ترانسفورمری بررسی میکنیم و بعد هم بخش 20 کیلوولت و نحوه کانکشن 20 کیلوولت. خوب توجه بکنید، ترانس ها اینجا تکفاز هستن. قرار ما اینها رو با آرایشی که ترانس توی طراحی داره بیایم و سه‌فاز رو با هم ترکیب بکنیم و البته یک فاز رزرو هم داریم که اونم داستان مجزا و جالبی داره. پس حتما ببینید این ویدیو رو تا انتها. شاید طول ویدیو زیاد باشه ولی میارزه. خب سیمبل ها رو قبلا بررسی کردیم. من فقط یه چند تاش رو که متفاوت هست با سیمبل های جلسه قبلی عرض بکنم و مهم هاش رو. البته سرکت بریکر عین همون سیمبل های قبلی هست. دیسکانکتور موتوری رو اینجا مشاهده میفرمایید. این ارت سویچ موتوری هست. این های اسپید ارت سویچ هست. اگر میدونید های اسپید ارت سویچ چی هست و کاربردش چی هست برای من توی کامنت ها بنویسید و اینکه کجاها نصب میشه و فرقش با آیتم 4 با آیتم 3 فرقش چی هست. اسامیشون رو کامل ببینید. آیتم اول مربوط هست به ارت سویچ معمولی و آیتم 4 مربوط هست به با نام Making Proof Motor Operated Earthing Switch یا خیلی خلاصه ما بهش میگیم های اسپید ارت سویچ. پنجمی هم همون DS/E هست، یعنی دیسکانکتور به همراه ارت سویچ هست که به صورت موتوری هست که اینترلاک دارن. به خاطر اینکه این اینترلاک رو نشون بده نیومده دیگه خطچین بذاره، نحوه وصلش رو به یه نوعی نشون داده که اگر دیسکانکتور وصل بشه ما ارتباط بین ارت و دیگه نداریم و اگر به ارت وصل بشه اینجا این دیسکانکتور این بخش باز میمونه. یعنی اگر این کنتاکت بیاد وصل بشه به این قسمت ارت میکنه این مسیر رو و دیسکانکت هم انجام شده است. اینها میدونید که هر جا ارت میکنیم قبلش باید توی اینترلاک ها شرایط بی برقی و ولتاژ صفر رو ایجاد بکنیم. اگر اینترلاک جای اشکال داشته باشه فاجعه بار میشه و از این اشتباهات پیش میاد. یه نکته هم همینجا عرض بکنم، اگر تعمیراتی هستید هرگز نیایید و بی جهت بدون اطلاع جایی رو کنتاکتی رو جامپر بکنید توی مدارهای کنترلی. فرض کنید که شما اگر بیایید اشتباهی، اصلا فرض کنیم اشتباهاً بیایید و یک کنتاکتی که مربوط به اینترلاک بین دیسکانکتور و ارت سویچ هست رو شورت بکنید، فرض کنیم هم حالا اینترلاک مکانیکی نداشته باشه و بعد فرمان بگیره این به هر دلیلی یک بخش برقدار رو اومدید ارت کردید و 100% این تجهیز و یا تجهیزات اطرافش آسیب میبینن، خصوصا از نوع GIS که واقعا مکافات و دردسر زیادی داره. همون دیوایس شماره 5 رو اینجا داریم ولی از نوع بدون موتورش و منوالی فرمان میگیره و حالا تجهیزاتی مثل VT های سه‌فاز و VT هایی که قابل در واقع کشویی هستن، ویدرایبل هستن هم اینجا هستش و خیلی راحت میشه این رو جدا کرد. و زمانی که میخوایم تست بکنیم، نکته یکی از دوستان سوال پرسیده بود چرا VT ها رو موقع تست های های ولتیج یعنی های پات میایم و توی پست های GIS جداشون میکنیم. دلیلش چیه؟ ایزولهشون میکنیم، اصلا بازشون میکنیم یا حتی موقع نصب اصلا اینها رو نصب نمی کنیم، میذاریم تا زمان تست های پاد. وقتی که پست کامل نصب شد
گاز تزریق شد، همه تست ها و کارها انجام شد. البته کاری نداریم ما با مدارهای کنترلی و مسائل دیگه، یعنی بخش مدار فرمان اصلا کار نداریم. فرض کنید یک بخش قدرت رو اومدید و احداث کردید، نصبش کردید، یک پست جی آی اس به صورت کامل، بازبارها، کلیدها، دیسکانکتورها، تمام استرکچرها، ارتینگ، همه چی نصب شده، میخواید تست هایپاد انجام بدید. 100% باید وی تی ها رو جدا کنید. دلیلش رو به من توی کامنت ها بگید. در ادامه ویدیو هم توضیح خواهم داد که چرا این کار رو میکنن. ترانس CVT سفاز رو داریم، ترانس اندازه‌گیری ولتاژ یا کپاسیتی ولتاژ ترانسفورمر با لاین مچینگ یونیت یا LMU که در ادامه توی سینگل لاین یه توضیح کاملتر و بهتری میدم. فکر میکنم توی جلسه قبلی یه مقداری براتون این موضوع گنگ بود، دوباره خودم فیلم رو نگاه کردم، این رو من کامل اینجا کاملتر توضیح میدم. و سایر تجهیزات اینا انواع سرکابل هست که حالا سرکابل اگر از نوع SF6 باشه به این صورت هست، وقتی که کابل میاد داخل پست GIS میخواد کانکشن بشه به کیبل باکس، با این علامت نشونش میدن. و اگر به صورت اوتدور و هوایی باشه به این شکل با آیتم 22 نشونش میدن که بهش میگیم CSE. هر جا گفتم CSE دیگه متوجه باشید که منظورم کیبل سیلینگ اند هست یا سرکابل اوتدور هوایی هست. البته این دورش هم داریم، من همه رو با CSE میگم. حالا از نوع SF6 به ایربوشینگ هم داریم، از نوع SF6 به اویل هم داریم. کجاست؟ موقعی که باستاکت به پست GIS وصل میشه، میاد میره توی کیبل باکس ترانس، اونجا شما نوعی سرکابل داری استفاده میکنی که از گاز SF6 داره میاد یک کانکشن باستاکتی رو وصل میکنه به چی؟ به ترانسی که روغنی هست و تیپ این متفاوت هست با نوعهای دیگه. وقتی که سفارش گذاری میکنید باید اینها رو مشخص کنید. ترانس زیگزاگ یا همون ارتینگ ترانسفورمر رو هم اینجا داریم و ترانس در واقع کمکی و ترانس مین ترانسفورمرمون هم اینجا هست. یه ترانس سسیم پیچه هست. خب اینجا دقت بکنید ترانسی که توی این پست استفاده شده هر بانکش 4 تا ترانس تک فازه که یه سوالی هم در این ارتباط دارم توی بخش خودش میپرسم ازتون. سمت 400 کیلوولتش YN هست، یعنی ستاره با نل زمین شده. سمت 132 هم YN هست، باز ستاره با نل زمین شده. ولی سمت 20 کیلوولت یا سیم پیچ سومش به صورت مثلث هست که الان جلوتر میبینید که یک نیاز داریم به نوعی آرایش باسبار و کانکشن که این رو باید بتونیم مثلث کنیم. دقت بکنید که هر کدوم از ترانس‌ها تکوازن و خروجی بخش 20 کیلوولت 2 تا بوشینگ داره. شما 2 تا بوشینگ از این اومده بیرون سرکابل میزنید و میارید میبرید روی ترانس 20 کیلو که بعداً 20 کیلو رو بکنید به 400 ولت که LVAC یا تغذیه داخلی پست رو براتون بسازه. اینجا نحوه آرایشش خیلی مهم میشه که ادامه ویدیو رو حتما ببینید که طرح بسیار جالب و جذابی هست. و سایر موارد دیگه چیز مهمی نداره و قبلا هم عرض کردم. فقط سرکابل این دور رو اگر از نوع هوایی باشه به این صورت نشون میدیم، CSE که این دور باشه به این صورت. اگر این مربع اطراف این مثلث که نشانه سرکابل بود نباشه نقش اوتدور رو داره. به نحوی داره میگه که این دور سرکابل رفته داخل یک ساختمون، مثلا مثل همون پست 63 به 20 کیلوولتی که جلسه قبلی عرض کردم که سرکابل این دورش به این شکل بودن. خب میریم سراغ نقشه پست 400 کیلوولت. همینجا سریع توضیح بدم خدمتتون که دقت بفرمایید یک کادر به صورت خطچین نقطه وجود داره. معنیش اینه که این پست از نوع این دور هست. زوم بکنیم اینجا رو ببینید. پست 400 کیلوولت گازی گاز اینسولیتد سویچ گیر هستش که با خطچین اومده و سینگل لاین رو داخل این خطچین قرار داده. اگر یه سالی تو این زمینه هست، همیشه من خاطرم هست سالهای خیلی پیش وقتی که تازه بحث مثلا پست‌های GIS مطرح بود خیلی آشنا نبودن بعضی ها بین این که یعنی واقعا سر این قضیه دعواشون میشد
که میگفتن گس اینسولیتد سویچ گیر درسته، بعضیا میگفتن خیر گس اینسولیتد سابستیشن درسته. و چون که بحث سابستیشن بود خیلی ها نظرشون روی این قضیه بود. راستش اینه که هر دوتا اینها درست هست. من توی این ویدئویی که الان گوشه سمت راست تصویر هست توضیح دادم که چرا گس اینسولیتد سویچ گیر گفته میشه و چرا گس اینسولیتد سابستیشن گفته میشه. اینو میتونید توی این ویدیو برید و ببینید و دلیلش رو توضیح دادم. خب پس ما متوجه شدیم که این پست از نوع ایندور هست. سیمبل ها رو متوجه شدید. گفتم خدمتتون توی جلسه قبلی حتما نوت ها رو بخونید. من تک تک نوت ها رو براتون میخونم. گفته که بیهای خط، تجهیزات بیهای خط معادلن و شبیه هم هستن مشخصه هاشون، مگر در جایی که متفاوت باشه ما مشخص کردیم به صورت جداگانه. پس کل تجهیزات تمام بیها روی نقشه وقتی نگاه میکنیم برای یکیش اومده و توضیح داده. مثلا این پست فرضاً چند تا بی هست؟ این پست 10 تا بی هست، پست 400 کیلوولت. بیهای خطش تجهیزاتش تماما مشخصه هاشون یکسان هست. همینطور برای بیهای ترانسفورمری اینجا گفته ترانسفورمر بیز، گفته مشخصه هاشون، مشخصه تجهیزاتشون دقیقاً شبیه هم هست. در غیر این صورت خب میگه به صورت جداگانه مشخص کردیم. در اینجا گفته ریتینگ ها بر اساس شرایط استاندارد IEC مشخص شدن. توی مدارک حتما باید یه بخشی باشه به اسم رفرنس، خصوصا توی صنایع نفت و گاز این کاملا رعایت میشه چه مدارکی رفرنس این مدرک بوده. و اینجا هم گفته که مشخصات ثانویه کورهای CT های با تیپ TPY به این صورت هست. مشخصه هاشو نوشته که میتونید ملاحظه بکنید. پس نوت ها و دیسکریپشن ها رو حتما بخونید. ما یک پست 400 کیلوولت داریم، 132 کیلوولت هم عین همین هست. من یکیش رو توضیح میدم که طول ویدیو خیلی زیاد نشه. دو نوع آرش های باسبارها که انواع مختلفی داره. توی جلسه قبلی راجع به آرش H صحبت کردم. اگر باسبار یک پارچه باشه، ببینید دو تا خط افقی این بالا هست. این خط افقی من از این سمت نشونتون بدم. این دو تا خط افقی دو تا باس ما رو تشکیل میدن. من از سمت راست میکشم نقشه رو به سمت چپ. شما ببینید هیچ دیوایسی نیومده این باسبارها رو، هیچ کدومشون رو سکشن بندی بکنه. به خاطر همین باسبار اگر برقدار شد کل باسبار رو ما برقدار خواهیم داشت و ما به این نوع آرایش میگیم باسبار مین یا باسبار دوبل. ولی این آرایش باسبار یک مدل کاملی هست و مانورهای بهره برداریش بسیار بالاتر هست از انواع دیگه. اگر دقت بکنید هر بی رو که شما دقت میکنید به یکی از این باسبارها وصل شده از طریق، ببینید از طریق دو تا دیسکانکتور Q1. هر بی اومده به Q1 اومده این بی رو وصل کرده به باسبار 1. BB1 مخفف باسبار شماره 1 هست، BB2 باسبار شماره 2 و Q2 هم همون بی رو اومده وصل کرده به باسبار 2. پس ما این قابلیت رو داریم، این آرایش باسبار توی پست ما این قابلیت رو داره که به هر کدوم از باسبارها دلمون خواست بنابر نیاز بهره برداری بیایم و وصل بشیم. و معمولا هم کوپلر اینها وصله و هر دوتاش هم برقدار هست و ریلایبیلیتی این پست ها بسیار بسیار بالاست. اما این آرایش یک نقطه قوت و مثبت دیگه هم داره. باسبار 2 یعنی این باس پایینی باسبار 2 هست، اومده از طریق Q7 وصل شده به بعد از کلید، در این ناحیه موس رو اگر دقت بفرمایید. پس از باسبار 2 این باسبار 2 ما اومدیم
یک دیسکانکتور Q7 قرار دادیم، بردیم، بعد از کلید وصلش کردیم. این نوع آرایش باسبار رو ما بهش میگیم دبل باسبار با مسیر بایپس یا دبل باسبار با دیسکانکتور اضافی. دبل باسبار با مسیر بایپس، از این به بعد من این رو میگم. خب مشخصات باسبارها رو دقت بفرمایید. 3 فاز هستن، فرکانس رو نوشته، ولتاژ رو نوشته، 400 کیلوولت هست. جریان نامی این باسبار 3000 آمپر هست و مشخصات جریان اتصال کوتاه رو اینجا نوشته، 50 کیلو آمپر به مدت 1 ثانیه. توی نقشه جلسه قبلی دیدید که زمان رو ننوشته بود که عرض کردم. پس 50 کیلو آمپر در مدت 1 ثانیه این باسبار میتونه تحمل کنه و سایر تجهیزات هم 50 کیلو آمپر با 1 ثانیه هستن که دیگه من توضیح نمیدم. روی نیم پلیت تجهیز حتما باید نوشته باشه این رو که 50 کیلو آمپر به مدت 1 ثانیه در واقع توانایی تحمل اون جریان اتصال کوتاه توسط اون تجهیز هست، چه کلید، چه دیسکانکتور، چه ارت سویچ، چه دیسکانکتور و ارت سویچ، چه دیسکانکتورهای های اسپید و حالا سایر تجهیزات. خب ما از سینگل لاین دیاگرام آرایش باسبار رو متوجه شدیم. دبل باسبار با مسیر بایپس هست. خود باسبارها یه دونه دیسکانکتور های اسپید دارن. خود باسبارها هر کدومش جداگونه یه دونه های اسپید، بالایی Q11 هست، پایینی Q22. مشخصه های جریان اتصال کوتاه قابل تحملشون. ضمن اینکه یک های اسپید ارت سویچ روی هر باسبار وصل شده، یه دونه ترانس تک فاز با 2 خروجی، ترانس ولتاژ تک فاز با 2 خروجی نصب شده. و جالب هست بدونید که اینجا البته معلوم نیست، توی مشخصه های زد لیست اگر برید نگاه کنید پست GIS هست. این از نوع باز خازنی هست که بعضیا اشتباه میکنن، فکر میکنن این CVT از نوع، چون این دور هست مثلا القایی هست و باید به این حتما دقت بفرمایید. و تک فاز هست، روی یه فاز نصب میشه. چرا؟ چون به خاطر مسائل اقتصادی، هزینه کمتر، ما روی یک فاز نصب میکنیم و ولتاژ رو همون فاز اگر برقدار باشه که فاز B هست نشون میده که باسبار برقدار هست یا دد هست یا بی برق هست. و خروجی هاش رو هم اینجا نوشته که 15 ولت آمپر هستن و کلاسشون رو هم اینجا ذکر کرده که 400 کیلو ولت به رادیکال 3 در واقع میشه اولیه. 2 تا خروجی 110 ولت به رادیکال 3 هم داریم که میره برای بحث‌های حفاظتی و اندازه‌گیری. ما عرض کردیم توی جلسه قبلی که 3 نوع بی داریم، یا بی خط هست، یا بی ترانسفورمری هست، یا بی کوپلر هست. توی این پست بی ها از C01 شروع شدن. C02 حرف C نشانگر سطح ولتاژ 400 کیلو ولت برای این پست هست، میره تا C4 که همه اینها بی خط هستن. از C1 تا C4 بی خط هستن. این بی ترانسفورمری هست یا ترانسفورماتوری هست، C05. این C07 هم بی ترانسفورماتوری هست. بین بی های ترانسفورماتوری هم کوپلر وجود داره، یعنی بری داخل پست قشنگ مشخص هست، خصوصا تجهیزات GIS داخل پست که برید به کوپلر قشنگ مشخص هست و مسیرش یه مقداری باعث شده که فاصله های حتی استراکچر ها یه مقدار زیاد بشه. اینجا هم 3 تا بی به عنوان بی های نیروگاهی C08، C09 و C10 به عنوان بی های نیروگاهی در نظر گرفتن که قرار هست از این پست 3 تا خط 400 کیلوولت فرضاً بره به یک نیروگاهی وصل بشه. اما در اینجا بی های ترانسفورماتوری رو یه توضیح بدم.
ببینید از عین همون بیهای خط هست، گفتم هیچ فرق نداره، به دوتا باسبار وصل هست. مسیر بایپس رو هم داریم که الان توضیح میدم این مسیر بایپس برای چی هست. توی یه دونه بی رو توضیح میدم که چه کاربردی داره، چرا ما هزینه کردیم برای این. و اومده روی یک بانک ترانسفورماتوری C05، اومده روی بانک ترانسفورماتوری و از اونجا میره به پست 132 کیلوولت. یعنی 400 کیلوولت میاد روی ترانس‌های 400، سمت 400ش وصل میشه، بعد از سمت 132 میره با خطهای کابلی و تجهیزات دیگه‌ای که وجود دارن که سر راهش هست که بتونیم قطع کنیم، وصل کنیم، بتونیم با ترانس رزرو رو بیاریم توی سرویس که توضیح میدم در ادامه. حتما باشید تا پایان ویدیو، چون نکات بسیار جالبی هست که شاید جایی نبینید این آرایش باسبار و آرایش بانک ترانسفورمری رو. و عرض کنم که میره روی بی E13. ای حرف اول گفتیم برای 132 کیلوولت ها استفاده میشه که به باس شماره 13ش وصل میشه. البته توی صفحه بعدی اشتباه کرده، این اسامی رو جابجا نوشته. خب مشخصات ترانس رو نوشته که 3 تا ترانس تک فاز هستن این بانک ترانسفورمری. من نوشته ها رو بزرگ کنم بهتر ببینید. 3 تا ترانس پاور ترانسفورمر هست که 400 به 132 به 20 کیلوولت هست، یعنی ترانس ها 3 سیم پیچه هستن. ترانس ها 3 تا سمت 400 167 MVA هست، سمت 132 هم 167 MVA هست. ماکسیمومش یعنی موقعی که فن ها میان تو سرویس، یعنی با در حالتی که خنک کنندگی هم توی سرویس باشه، تا 167 MVA به ما توان میده. ولی سمت 20 کیلوولتش فقط 20 MVA در حقیقت به ما میده که ما میایم 3 تا از اینها رو استفاده میکنیم و اون YN D11 رو میسازیم اینجا. یه دونش هم رزرو هست که در صفحات بعدی توضیح میدم که این چطور میاد تو سرویس. خیلی جالب هست این آرش. تگ ترانس این یکی T102 هست، این یکی T101 هست. ترانس ها رو با حرف T نشون میدیم. بیهای ترانسفورمری و کوپلر، اگر داخل یک نیروگاه می بود این پست، اینها میشدن به ترانسفورمری، چون 400 کیلوولت میرفت روی ترانس، میشد به ترانسفورمری. ولی با توجه به این توضیحاتی که عرض کردم، اینها همچنان به خط هستن. تعداد بیهایی که در واقع به خط هستن توی این پست در حقیقت میشه 7 تا. 3 تای باقی مونده هم 2 تا ترانسفورمری هست، یکیش هم که به یک کوپلر هست. ولی اگر داخل یک نیروگاه می بود، اینها میشدن به ترانسفورمری. این 3 تا که پاور پلن نوشته، یعنی C8 C9 C10. با توجه به این نوع بیها، یه دونه بی خط رو توضیح میدم و عیناً به ترانسفورمری هم همون هست، هیچ فرقی نداره، فقط سایزینگ کلیدهاش متفاوت هست که اینها رو یه دونش رو توضیح میدم، بقیهش کپی هست همونجوری که توی نوت ها نوشته بود. من به C1 رو توضیح میدم، مشخصات بقیه بیها هم مثل همین هست و یه توضیح هم روی بی ترانسفورمری میدم. از تا جایی که داخل خدچین هست، مجموعه GIS رو داریم با دیسکانکتور Q1. بی C1 رو اومدیم وصل کردیم به باسبار 1 و با دیسکانکتور Q2 هم که از نوع موتوری هستن وصلش میکنیم به باس 2. بعد از اون میایم تجهیز اصلی ما کلید هست، کلید رو قرار میدیم. 2 سمت کلید الزاماً توی سطح ولتاژ بالا باید ارت سویچ داشته باشیم. وقتی که حالا توی جلسه قبلی اگه خاطرتون باشه عرض کردم، یکی از ایراداتی که مثلا اونجا مشاهده شد این بود که 2 سمت کلید ارت سویچ نیست و یک آرایش ساده است، به خاطر اینکه قیمت بیاد پایین، به خاطر اینکه سریع اجرا بشه و حقیقتش اینه که توی بهره برداری اون پست‌ها یا تست و تعمیرات دردسرای خاص خودش رو داره. اما میبینید توی سطح ولتاژ 400 کیلوولت این کلید 2 سمتش ارت سویچ هست. چرا ارت سویچ میذاریم؟ باسبار بی برقه، فرض کنید که پست بردار شده، ما میخوایم این کلید رو فرض کنید که تست کنیم، میخوایم سرویسش کنیم. 2 سمتش الزاماً باید ارت سویچ باشه، چون اینها گریدینگ کپاسیتور دارن و گاهی اوقات تا 110 کیلوولت همین الان تو ایران
یه پست هست توی یکی از پتروشیمیای ماهشهر، اگه اشتباه نکنم تا 110 کیلوولت ویتی که در واقع اینجا بود، وقتی که دد بود 110 کیلوولت نشون میداد. دلیلش رو نمیدونستن. دلیلش دقیقاً به خاطر این گریدینگ کپاسیتورها هست. عرض کردم توی جلسه قبلی که گریدینگ کپاسیتور حتی میتونه تا ولتاژ لاین تو لاین تقسیم بر 3 روش بیفته. البته بستگی به سازنده داره. سازنده هایی هستن که این میزان ظرفیت خازنی رو خیلی کمتر میکنن و برعکسش هم هست که این میزان زیاد هست و قطعاً اشکالاتی توی بهره برداری خواهیم داشت و اینکه توی تعداد قطع و وصل شدن‌های کلید هم بعدها اینها باعث میشه که طول عمر کلید کم بشه. هرچقدر کیفیت این خازن‌ها بالاتر باشه و ولتاژ کمتری دو سر اینها بیفته، چون ولتاژ رو میدونید که ظرفیت اون خازنه مشخص میکنه. محدودیت‌های ابعاد و اندازه باعث میشه و اون تکنولوژی ساخت اون خازن باعث میشه که این میزان ظرفیت خازن تغییر بکنه. بگذاریم از این قضیه. پس ما دو طرفش ارت سویچ میذاریم، میایم یه دیسکانکتور میذاریم. توضیح میدم که چرا این دیسکانکتور رو گذاشتیم. Q1 و Q2 رو خب متوجه شدید. ما میخوایم به باسبار وصل بشیم. برای این هست که بتونیم از باس 1 و باس 2 انشعاب بگیریم به سمت به خط. بعدش خب عرض کردم کلید رو گذاشتیم. دو طرف کلید هم دو تا ارت سویچ میذاریم که بعداً وقتی که خواستیم کلید رو سرویس کنیم، این Q31 و Q41 تگ این در این سمت نوشته شده، اینها رو بتونیم ارت بکنیم. اما کی اینا میتونن ارت بشن؟ زمانی که شما Q1 و Q2 رو قطع کرده باشید و Q9 رو قطع کرده باشید، یعنی کلید از دو سمت دیسکانکت شده باشه و کلید باید حتما باز شده باشه. اون موقع شما میتونید این Q31 و Q41 رو ارت بکنید. البته اگر این دوتا باز باشن، فرضاً این دوتا باز باشن، Q1 و Q2 و Q9 باز باشه، میتونید ارت سویچ رو هم ببندید. خب پس یک Q9 هم بعد کلید گذاشتیم که در ادامه بیشتر توضیح میدم چرا. رفتیم یه انشعاب از بعد از کلید گرفتیم، با Q7 بردیم به باس 2 وصل کردیم. این آرایش باسبار عرض کردم که دبل باسبار با مسیر بایپس هست. از یکی از باس ها ما یه انشعاب میگیریم. توجه کنید که باسبارها رو هم با کوپلر به هم وصل میکنیم. دائم هر دوتا برقدار هستن. البته دست بهره بردار هست میتونه کوپلر رو باز کنه، ولی اصولش اینه که کوپلر بسته باشه که ریلایبیلیتی بالاتری رو داشته باشیم. حالا این Q7 چرا استفاده میشه؟ چرا ما هزینه کردیم و Q7 رو گذاشتیم و این آرایش باسبار دبل باسبار با مسیر بایپس چه کاربردی برای ما داره؟ فرض کنید توضیح دادم جلوتر که این دوتا خط، این پست داره از طریق C1 و C2 برقدار میشه. فرض کنید به هر علتی C2 قطع باشه توی سمت مقابل. خب این رفته به یک بی از پست یا نیروگاه مقابل وصل شده. فرض کنید به هر علتی کلید اونجا بلاک شده و نمیتونید برقدار کنید خط رو، یا اصلا خط انتقال مشکلی داره و تریپ خورده. این C2 قطع. پست بسیار مهمی است. اهمیت پست یکی از پارامترهای بسیار مهمی است که آرایش باسبار رو به شما میده. این آرایش باسبار نشون میده که این پست بسیار مهمی هست، یعنی لودهایی که از پست 132 داره تغذیه میشن و به تبعش از پست 400، این لودها بسیار مهم هستن و حتی نیم ساعت قطعی میتونه میلیاردها تومن که چرز کنم میلیونها دلار ضرر اقتصادی بزنه به کشور. خب پس ما آرایش باسبارمون باید یک آرایش کامل و عالی باشه که در زمان بهره برداری بتونیم مانورهای بیشتری رو ایجاد بکنیم. خب C2 فرض کنید که قطع باشه. این پست هم از C1 و C2 اومده برقدار شده. چه اتفاقی میفته؟
فرض کنید الان چند روز این C2 مشکل داره و این به خط C2 بی برقه، پست 400 ما با یک خط داره تغذیه میشه. حالا این چه کمکی به ما میکنه؟ Q7. فرض کنید این کلید هم یه مشکلی براش پیش بیاد. اگر این کلید رو ما بخوایم از سرویس خارج کنیم، ما با Q7 میتونیم باس 2 رو بیایم انشاب ازش بگیریم و بعد از کلید بیایم این بی خط رو وصل بکنیم به باسمون. چون بیه های ورودی هستن، من اینجور توضیح بدم. این بی میاد و Q7 رو ما میبندیم با توجه به اینترلاک و لاجیکی که وجود داره. خیلی راحت وقتی که این رو بستیم، این Q7 رو بستیم، ما میایم Q9 رو اول کلید رو قطع میکنیم، Q9 رو باز میکنیم و Q2 و Q1 رو هم قطع میکنیم، دو طرف کلید بی برق باشن که بتونیم Q31 رو ببندیم و Q41، یعنی دو سمت کلید رو بیایم ارت بکنیم و اون بحث جریان شارژ خازنی که روی کلیدها هست و حالا کلید رو بتونیم سرویس کنیم. اما دقت کنید ما کلید رو از مدار خارج کردیم ولی بی خط رو بی برق نکردیم. با Q7 باس دومون رو برقدار کردیم، کوپلر هم وصل هست و باس یک هم برقدار. پس ببینید چقدر یه دونه دیسکانکتور چقدر به ما اینجا میتونه کمک کنه که این پست رو و این بی خط رو که به عنوان اینکامینگ ما هست برقدار بکنیم، باسبارها رو از طریق یه دونه دیسکانکتور و مسیر بایپاس. فکر میکنم با این توضیح متوجه شدید که این آرایش دبل باسبار با مسیر بایپاس کاربرد اصلیش اینه که شما میتونید کلید رو از مدار خارج کنید و همچنان اون بی خط یا بی ترانسفورمری رو برقدار نگه دارید. بقیه بی ها هم کپی همین هست، مشخصات تک تک تجهیزات رو کنارش نوشته. خب حالا مثلا اینجا چه دیسکانکتور و چه کلید 2000 آمپر هستن، قدرت در واقع جریان اتصال کوتاه قابل تحملشون چه کلید چه دیسکانکتورها چه ارت سویچ ها 50 کیلو آمپر با مدت 1 ثانیه هست. فقط دقت کنید کلید میتونه این 50 کیلو آمپر رو قطع کنه و باید بتونه، چون وقتی که رله فرمان میده به کلید و میخواد خطا رو پاک کنه، تنها تجهیزی که فرمان میگیره همین کلید هست. بوبین های توی این پست ها دو تا بوبین داریم، بوبین در واقع اصلی و بوبین پشتیبانش که تریپ کویل ها هستن، دو تا هستن به خاطر اینکه اهمیت قطعش بسیار مهم هست، ولی برای کلوزینگش یه دونه بوبین هست که حالا توی جلسات بعدی توی نقشه ها انشالله اگر برخورد کردیم بیشتر توضیح میدم که به چه نحوی هست. ولی عرض کردم که این کلید هم جریان نامی هم جریان اتصال کوتاه رو میتونه قطع کنه، اما اینها اصلا اینترلاک و لاجیکی که براشون مینویسیم اجازه نداریم که تا کلید وصل هست اینها رو قطع کنیم. اما جریان نامی و اتصال کوتاهی که ازش عبور میکنه رو، کنتاکت هایی که داره و اون در واقع جنس تجهیز و چه عایقش و چه هادیهاش حتما باید بتونن این رو تحمل بکنن، اما قابلیت قطع یا وصل زیر این بار رو به هیچ وجه نداره و آسیب خواهد دید تجهیز. خب تا اینجا پس متوجه شدید. میایم پایینتر یه دونه های اسپید ارت سویچ داریم. های اسپید ارت سویچ اگر باش آشنا هستید و دیدید توی پستاتون توی کامنت ها برای من بنویسید که دلیلش چی هست و چرا استفاده میشه. توی ادامه ویدیو یه توضیح مختصری خواهم داد. بعد از کلید ما اینجا ترانسای اندازه‌گیری جریان رو داریم که اولیه 2000 1500 و 1000 هست، میتونه این سه تا تپ رو داشته باشه و خروجیش 1 آمپر هست و از نوع تی پی وای هست. سی تی اول، سی تی دوم باز از نوع تی پی وای هست، سی تی بعدی از نوع حفاظتی هست و سی تی چهارم هم از نوع کلاس X هست.
تپاشون یکسان هست، خروجی هاشون یکسان هست، ولی هسته هاشون متفاوته. تفاوتی که توی سیتی ها وجود داره و کلاس بندیشون رو باعث میشه این همه تقسیم بندی رو به وجود بیاره به خاطر اون هسته هست و در حقیقت اون طراحی که برای سیتی انجام شده و بنابر نیاز ما. مثلا تی پی وای برای حفاظت های دیستنس استفاده میشه که سریع هسته باعث نشه که سیتی به اشباع بره، ولی برای اندازه‌گیری برای ما اصلا مهم نیست. در زمان خطا اهمیتی نداره. ما میخوایم ولتاژ و جریان رو در زمان نرمال بخونیم، ببینیم چقدر داره توان جابجا میشه. اما برای مثلا حفاظت دیستنس برای من خیلی مهم هست که سیتی من سریع وارد اشباع نشه، پروتکشنی که داره انجام میشه بهترین کیفیت رو داشته باشه و بتونه خطا رو سریع ببینه و پاک بکنه. خدمت شما عرض کنم حالا سرکابل نوع GIS اینجا داریم، توی سیمبل ها با هم دیگه دیدیم و از طریق یک کابل از درون ترانچه ها میره روی سرکابل هوایی یا کبل سیلینگ اند از نوع هوایی. لاین ترپ رو توی جلسه قبلی توضیح کوچولی دادم، اینجا یه مقدار بیشتر تشریحش میکنم. کلا LMU چی هست؟ این LMU روی CVT نصب میشه، خیلی چیز پیچیده‌ای نداره. از درس مدارها اگر خاطرتون باشه ما یک قضیه‌ای داشتیم برای انتقال توان. توی درس‌های مخابراتی هم این رو میتونید پیدا بکنید برای انتقال توان حداکثری. شما وقتی که یک صوت میفرستید تبدیل میشه به ولتاژ، یه ولتاژ خیلی پایین و در طول خط این افت میکنه. به خاطر اینکه این بیشترین و حداکثر ترین توان ممکن رو داشته باشه ما میایم این رو مدل میکنیم. یک مولد ولتاژی در نظر بگیرید که یک امپدانسی سر راهش هست. زمانی میتونی حداکثر توان رو بگیری، یعنی صوتی که داره از اون سمت میاد بیا فرق نداره از این سمت داری ارسال میکنی به عنوان حالا چه اپراتور، هر کسی که بعداً کنترل این پست رو داره و میخواد یه دیتایی بفرسته، زمانی میتونید این حداکثر رو داشته باشید که الان من مدارش رو اگر بتونم براتون اینجا رسم میکنم. زمانی میتونید حداکثر توان رو داشته باشید که بیاید امپدانسی که سر راه هست رو ببینید و همون امپدانس رو مدل کنید. چطور میتونید این کار بکنید؟ کافی است یه ترانسی بذارید، این نسبت تبدیل ترانس رو به نحوی بیاید محاسبه بکنید که امپدانس سمت مقابل رو حالا با یه سری مقاومت ها و یک مدار برد خیلی کوچولویی داره با یه ترانس، شما امپدانس سمت مقابل رو میبینید، میایید همون امپدانس رو توجه کنید که R به علاوه JX هست، امپدانس خط تا پست مقابل. این تیکه رو ببینید، اون امپدانس رو کانجوگیتش یعنی مزدوجش رو بیایید مدل کنید این سمت. وقتی که میایید مدل میکنید این سمت، تنها چیزی که میتونه به شما کمک بکنه همین ترانس کوچولویی است که توی لاین مچینگ یونیت هست. به خاطر همین بهش میگن لاین مچینگ، دارید در واقع تطبیق امپدانس انجام میدید. خب توی این شکل توجه بفرمایید که یه سلف و خازن به صورت موازی لاین ترپ رو مشخص کردن. کل این مجموعه رو اولا ما بهش میگیم پاور لاین کریر یا سیستم PLC. با اون سیستم PLC توی بحث ابزار دقیق متفاوت هست. پاور لاین کریر در واقع برای انتقال دیتا و صوت هست از طریق از یک پست به پست مقابل که ما نیازمند یک فیلتری هستیم به نام لاین ترپ که به این صورت مدل شده به صورت یک سلف و خازن موازی که شکلش رو اینجا میبینید. این همون لاین ترپ هست. در اینجا میبینید روی دو تا فاز نصب شده، دوتاییش وجود داره و تکیش هم مثلا وجود داره، آرایش مختلفی. اینجا میبینید روی فاز A و C نصب شده. پس مدلش به این صورت هست، یک لاین ترپ داریم، یک فیلتر هست که فقط اجازه بده به دیتا ها وقتی که روی با فرکانس بالا میخوان منتقل بشن ما بتونیم این کار رو انجام بدیم و
یک ایزولاسیون بین دیتا و در واقع اون برق 50 هرتزمون باشه و دیتامون لوز نشه. به خاطر همین روی امواج فرکانس بالا اینها رو سوار میکنیم، این دیتا هامون رو، و موج کریر محسوب میشه و انتقال میدیم به پست مقابل. اما از خازن‌های CVT ما میایم استفاده میکنیم و یک سیستمی به نام لاین مچینگ یونیت میایم سر راه اون پنل های PLC قرار میدیم. چرا؟ چون که فیلتر که کارش مشخص هست که بتونه دیتاهای با فرکانس بالا رو برای ما رد کنه و مابقی دیتاها فیلتر بشن از این طریق. اما دیتا و صوتی که داره از اینجا انتقال پیدا میکنه در صورتی میتونه بهترین کیفیت رو داشته باشه که ما از سیستم LMU استفاده بکنیم. سیستم LMU به چه صورت هست؟ اینجا توجه کنید که فرض کنید این یک بلندگو هست، شما میخواید یک از طریق این آمپلیفایری که اینجا هست فرض کنید میخواید این 4 آمپر جریان داره و 1 ولت هست. در سمت مقابل میخواید حداکثر توان رو داشته باشید. نیاز هست که برید یک مچینگی انجام بدید. این مچینگی که داره انجام میشه به این صورت هست: میاد امپدانس سمت مقابل رو اندازه میزنه، امپدانسی که داره از اینجا تو این ناحیه میبینه، فکر میکنم شکل رو حالا این شکل داخلی LMU هست که میخوام بگم که دقیقاً چیکار میکنه. ملاحظه میفرمایید این سیستم این CVT هست، LMU این پایینش مثل این تابلو نصب میشه کنار CVT و این هم لاین ترپ هست که توضیح دادم خدمتتون. حالا کاری که LMU یا لاین مچینگ یونیت داره انجام میده این هست که بیاد امپدانسی که داره در سمت مقابل میبینه بیاد و با استفاده از به صورت خیلی ساده یه ترانس بیاد این نسبت تبدیل رو به صورتی دیزاین بکنه که امپدانس سمت گیرنده با امپدانس سمت فرستنده از لحاظ اندازه یکی باشن. یعنی اگر مقاومتی خالص باشه 50 اوم رو داره اینجا میبینه و از این سمت هم داره 50 اوم رو میبینه و این کار LMU هست که توی این در واقع بلندگو هم همین رو مشاهده میکنید. ما اومدیم با استفاده از یک ترانس حداکثر توان رو انتقال دادیم به سمت مقابل. اینجا توانی که داشتیم 4 ولت آمپر بوده، در سمت مقابل هم 4 ولت آمپر بوده. اگر ما این رو در واقع این ترانس رو استفاده نکنیم حداکثر توان رو نمیتونیم انتقال بدیم. حالا توی این شکل واضح‌تر مشخصه، توی این پیج کامل مچینگ امپدانس رو توضیح داده و توی درس مدارم عرض کردم. ما اگر قرار باشه اینجا توی این گیرنده که با زد لود مشخص شده حداکثر توان رو دریافت بکنیم، این زد لود باید مساوی باشه با کانجوگیت زد جی، یعنی امپدانسی که داره از این نقطه میبینه. از سمت لود هر چی که امپدانس داره میبینه شما باید بیایید آر منهای جی ایکسش بکنید. حالا اون آر منهای جی ایکس رو ما میاییم با LMU ایجاد میکنیم که بتونیم حداکثر توان رو داشته باشیم. دقت بفرمایید اینجا گفته آر L یعنی مقاومت لود باید برابر با آر آی باشه که ماکسیموم توان رو بتونیم منتقل بکنیم. و اینجا به عنوان مثال فرض کنید که منبع ما همین آنتن هست، داره یک دیتایی رو میفرسته و اگر لاین مچینگ انجام نشه سمت تلویزیون RL 600 اومه، سمت فرستنده 150 اومه، معلومه که این دیتامون لوز میشه. به خاطر همین میایم و از یک لاین مچینگ یونیتی استفاده میکنیم تا بتونیم بهترین کیفیت رو در گیرنده داشته باشیم و حداکثر توان انتقال پیدا بکنه. که این کار حالا مدارس سادهش رو من عرض کردم، خیلی پیچیده تر هست
ولی اصل کارش و ماهیت کارش به این صورت هست که توی این تابلو میاد در اینجا نصب میشه LMU. تابلوهای PLC اینجا نصب میشن و این هم که ترانس اندازه‌گیری ولتاژ از نوع خازنی هست که از خازن کوپلاژش میم استفاده میکنیم و این هم فیلتر هست. LMU هم میاد مقاومت و امپدانسی که داره در سمت مقابل میبینه با سمت خودش اینها رو مچ میکنه و در واقع حد اکثر توان رو انتقال میده که بتونیم بهترین کیفیت رو داشته باشیم. الان دیگه متوجه شدید که سیستم PLC چی هست و کارکردش چیه و اون تابلوی LMUی که اینجا نصب شده چه کارکرد و قابلیتی داره. دقیقاً توی تصاویر مشخص بود. این لاین ترپ هست که به عنوان فیلتر عمل میکنه. عرض کنم که این خازن کوپلینگ هست که از خازن CVT داریم استفاده میکنیم و این هم LMU هست. در اینجا مشخصات ترانس ولتاژ خازنی رو البته نوشته که دو تا خروجی داره، 10 ولت آمپر و 15 ولت آمپر هستن که برای سیستم های اندازه‌گیری و حفاظتی پست داره استفاده میشه. LMU هم 2000 آمپر با 1 میلی هنری هستش که روی فازهای B و C نصب شده. یعنی دو تا لاین ترپ داریم. توی جلسه قبلی اگر خاطرتون باشه یه دونه لاین ترپ نصب شده بود که فکر میکنم روی فاز B بود و اینجا هم برقگیر نصب شده و عرضم بزرگتون پس این کل به یه خط 301 بود که من توضیح دادم. سرکابل هوایی، سرکابل SF6 و تجهیزات اندازه‌گیری. اینجا های اسپید ارث سویچ بود که تو جلوتر پرسیدم از شما. اینجا یه توضیح مختصری میدم. های اسپید ارث سویچ ها رو ما بهشون میگیم ارث سویچ های سرخط اصطلاحاً. به خاطر این هست که شما یک خط انتقال دارید خارج از پست، از یک پست دیگه یا یک نیروگاهی داره میاد. وقتی که میایید فرض کنید حالا هماهنگی انجام شده و این هماهنگی ها برای تعمیرات بوده و خط رو گفتید بی برق بکنید. پرسنل دارن روی این کلید فرض کنید کار میکنن. احیانا اگر سمت مقابل به هر دلیلی برقدار شد در این ارث سویچ، های اسپید ارث سویچ قابلیت تحمل بیشتری به نسبت ارث سویچ های معمول داره و به نوعی داره پروتکت میکنه هم تجهیزات رو که ولتاژ نیاد به داخل تجهیزاتی که نفرات دارن تعمیرات روش انجام میدن و هم برای سیفتی اون نفرات هست. تفاوتش این هست و به عنوان ارث سویچ سرخط ما این رو میشناسیم. روی کل خطوط این رو میایم نصب میکنیم و برای بیهای ترانسفورمری هم این نصب شده و معمولا برای خط ها ما این رو نصب میکنیم. به یه خط رو کامل پس متوجه شدید، آرش باسبا رو متوجه شدید و دلیل چرایی استفاده از مسیر بایپس رو، مشخصات تجهیزات رو هم چون مشابه هست برای یکی نوشته، برای سایر تجهیزاتی که متفاوت هست اومده در کنارشون نوشته. ببینید الان این هم به یه خط هست C3 ولی میبینید که مشخصات CT هایی که اینجا هست یه مقدار متفاوت هست. یک تران دو تا اینجا ما توی C01 دو تا CT با کلاس TPY داشتیم ولی اینجا برای به یه خط C03 یه دونه CT کلاس TPY داریم، یه دونه هم کلاس X داریم و حالا CT اندازه‌گیری و دوباره یک CT کلاس X. C3 و C4 مشخصات ترانسفر جریانش یکسان هست. به ترانسفورمری رو اگر بخوایم ببینیم شبیه همون هست با این تفاوت VT در این بی نصب شده، CVT در واقع معمولا اینها از نوع CVT هستن یعنی کپاسیتیو هستن.
ترانس های ولتاژ خازنی هستن که از نوع GIS داخل نصب میشن و عرض شد که دو تا خروجی داره برای اندازه‌گیری ولتاژ، میاد روی بانک ترانسفورمری. تفاوتی که این بی ترانسفورمری داره روی جریان هست. جریان رو چی تعیین میکنه؟ جریان رو توان این ترانس تعیین میکنه. لزومی نداره که برای خط 2000 آمپر وقتی اینجا گذاشتید، کلیدش از Q0 که برای بی C01 و حالا بقیه بیهای خط بود 2000 آمپری بود، لزومی نداره برای بی ترانسفورمری هم همین رو استفاده کنید. میبینید که بی ترانسفورمری 1250 آمپر هست و توان ترانس این رو تعیین میکنه. ترانسمون 500 مگاولت آمپری هست. 4 تا ترانس استفاده شده برای این بی که ولتاژ 400 کیلوولت رو داره تبدیل میکنه به 132 کیلوولت و میره روی بی E13 بی. پس ارتباط بین پست 400 و 132 از طریق این ترانس انجام میشه. بین بی های C5 و C7 دو تا ترانس گذاشتیم که وصل میشن به ترتیب به بی های E13 و E12. ترانس هم عرض کردم 3 تا 167 MVI هستن، 132 و 400 شون 167 MVA هست تک فاز که در 3 ضربش کنید میشه همون 500 MVA. یه دونه هم رزرو هست که توی صفحات بعدی کامل عرض میکنم. سایر بی ها هم تیپیکال هستن مثل همین ها، ولی برای چون قرار اینها برن به بی های خدمت شما عرض کنم نیروگاهی وصل بشن، به صورت GIS CVT براشون در نظر گرفته شده، ولی اینها به یه خطشون هستن CVT هاشون رو در بیرون به صورت اوتدور نصب کردن و این هم تفاوتی است که بین این بی های خط وجود داره با سایر بی ها، یعنی با بی ترانسفورمری و بی های نیروگاهی. خب میریم صفحه بعد ببینیم ترانس ساختارش چه شکلی هست. من یه دونه از ترانس ها رو توضیح میدم، خوب دقت بکنید، خیلی آرایش بسیار جالبی داره. تا اینجا ویدیو اگر نکته یاد گرفتید لطفاً لایک یادتون نره و حتما کامنت بذارید اگر سوالی دارید. اگر ویدیو براتون خوب بوده سعی کنید که چون زبان فارسی رو و استفاده از فیلتر شکن هایی که ایرانی ها دارن باعث میشه که یوتیوب این رو به صورت ربات بشناسه. حتما به صورت انگلیسی هم کامنت بذارید دوستان عزیز تا این ویدیوها و این کانال گسترش پیدا بکنه و افراد بیشتری بتونن از این مطالب کاربردی و رایگان استفاده کنن. خب به یه 307 اومده روی هر فازش به صورت کابلی، ببینید اینجا سرکابل هست، اومده روی سمت 400 ترانس و خروجی ازش گرفته شده رفته به E13 که در اینجا حالا اشتباه نوشته E7 اگر یادتون باشه. ببخشید C7 میاد روی E12 و اینجا من گفتم 13 خیر، C07 و C05 میان روی ترانس ها بانک ترانسفورمری و به ترتیب C07 میره روی E12 و C05 هم میره روی E13 که اینجا اشتباه نوشته و باید اینها توی این نقشه اصلاح میشد. اما این صفحه من یکی از ترانس ها رو توضیح میدم، خیلی نکات جالبی میتونه براتون داشته باشه. شاید یه کمی اولش سردرگم باشید، خیلی خیلی ساده هست. ما میخوایم 4 تا ترانس رو بیایم ازشون یک به اصطلاح بهش میگیم بانک ترانسفورمری، بیایم و سفاز رو بسازیم. فعلا سمت 400 و 132 رو میگم، توی صفحات بعدی بخش 20 کیلو رو هم میگم. اگر یادتون باشه آرایش سمت 400 و سمت 132 به صورت YN بود، یعنی ستاره با نول زمین شده.
اما یه مسئله ای هست، ما یه ترانس اضافه هم گذاشتیم در زمانی که هر کدوم از این ترانس تکفاز نیاز به تعمیر داشته باشن و خرابی داشته باشن، ما بیایم از این ترانس رزرو استفاده کنیم. چجوری این اتفاق میفته و این کار رو میکنیم؟ میایم از یک باس مشترک استفاده میکنیم. این باسبار یک رو در سمت 400 میبینید و در اینجا هم در سمت 132. میایم با استفاده از پایه ها و استراکچر های مربوطه میایم یک سیم به صورت تکفاز، ببینید ترانس ها تکفازه، نیازی نیست 3 تا سیم کشیده بشه، یک باس تکسیمه تکفاز میکشیم از محدوده‌ای که ترانس ها نصب شدن، که بعداً هر کدوم از این فازهایی که خراب بود و بتونیم با این دیسکانکتورها ایزوله بکنیم و بیایم این دیسکانکتور ترانس رو ایزوله بکنیم و بیایم با دیسکانکتور دیگه‌ای بیایم و مسیر سرکاب رو وصل کنیم به این ترانس رزرو. حالا ابتدا یه بی رو آرایش یک فاز رو توضیح میدم و بعد به صورت کاملتر عرض میکنم تا کامل متوجه شید. بی 307 3 فاز داره، 3 تا فاز رو ما آوردیم روی 3 تا ترانس که قرار آرایش ستاره رو داشته باشن. یک باس مشترک سمت 400 کشیدیم، سمت 132 هم یک باس مشترک. این قسمت رو دقت بکنید، سرکابل هست اینجا اومده و از اینجا یک دیسکانکتور داریم وصل شده به اون باسی که توضیح دادم، یک سیم هست تکفاز و با دیسکانکتور وصل شده. بقیه ترانس ها هم به همین ترتیب یک دیسکانکتور وصل شده، از طریق یک دیسکانکتور وصل میشه به این باس. این دیسکانکتورها نورمالی اوپن هستن، یعنی باید باز باشن اینها، یعنی باس بی برقه. توجه کنید این Q61 ها در هر زمان یه دونش میتونه وصل بشه، شما نمیتونید بیایید و فاز A رو دیسکانکتورش رو وصل کنید، فاز B رو هم وصل کنید. خب اینجا که اتصالی کوتاه میشه، یه دونش پس در هر زمان وصل میشه زمانی که بخوایم این ترانس رزرو رو بیاریم توی سرویس. خب پس این باس مشترک رو در سمت 400 داریم، در سمت 132 هم همین هست دقیقاً. از سمت سرکاب میایم و یک انشاب میگیریم با دیسکانکتوری که باز هست، وصل میکنیم اون سمت دیسکانکتور رو به اون باس مشترک، اون تکسیم خودش هم تکفاز هست. بعد از اون یه دیسکانکتور با ارت سویچ داریم که این به صورت نرمال بسته هست و اینترلاک هم داره با ارت سویچش و یک برقگیر هم برای حفاظت سرکاب و بوشینگ‌های ترانس و خود ترانس نصب کردیم در دو طرف ترانس. میاد به سمت 400 و از سمت 132 باز از طریق یک دیسکانکتور و ارت سویچ میره یک انشعاب از سرکابل 132 کیلوولت اینجا اومده وصل شده، باز یک دیسکانکتور داریم به باس مشترک. حالا همه فازها به همین ترتیب هست، اما چجور کار میکنه؟ فرض کنیم این فاز خراب شده، فاز A خراب شده ترانسش، ما میخوایم این ترانس T101.4 رو که ترانس رزرو هست و اینجا هم میبایست مینوشت، کوچیکش کنم فکر کنم نوشته باشه، حالا اینجا ننوشته، میبایست مینوشت این ترانس رزرو هست. خب من این رو توضیح میدم، مشخصات تجهیزات هم کنارش هست دیگه، طول ویدیو خیلی زیاد میشه، من از اون فاکتور میگیرم. عرض کنم که C07 اومده روی سرکاب و از سرکابل هم با پی آی یعنی پایه های عایقی و سیم های هوایی اومدیم
به یک دیسکانکتور با تگ 61 وصل کردیم و این دیسکانکتور بازه. این مسیر در حالت نرمال به این صورت برقدار هست. این مسیر میاد اینجا، این دیسکانکتور وصله، ترانس سمت 400ش برقداره برای فاز Aش، میره دوباره این دیسکانکتور وصله، ارت سویچ ها هم خب اینترلاک دارن با دیسکانکتور و باز هستن و از این سمت میره به سمت پست 132. این دوتا فاز هم به همین ترتیب ترانس به صورت 3 فاز برقداره. نل رو هم با این مسیر همه نل ها رو به هم وصل کرده و اومده در اینجا ارت شده، چه سمت 132 و چه سمت 400. یعنی آرایش yn رو برای ما ساخته. در یک نقطه همه سیم پیچ ها به هم وصل شدن و اومده زمین شده که نقطه در واقع نل یا ستاره رو اومدیم و ارت کردیم به صورت مستقیم که ترانس های اندازه‌گیری جریان رو هم اینجا مشاهده می‌فرمایید. یک سیتی اومدیم نصب کردیم با در واقع 2 تا خروجی داره، یکیش برای حفاظت دیفرانسیل و یکیش هم برای ارت فالت ها هست و به این صورت آرایش yn رو ساختیم. در حالت عادی این دیسکانکتور وصله، Q68 Q69 باز ارت سویچ، Q61 هم بازه برای تمام فازها. پس سمت 400 و 132 متوجه شدید به چه شکلی وصل هستن و باس بالا و باس پایین، باس مشترک هم بی برقه. اما در زمان اضطراری وقتی میخوایم این ترانس شماره 4 تکفاز رو بیایم جایگزین کنیم با هر کدوم از این ترانس ها، حالا من مثالش رو برای ترانس فاز آ میزنم. فرض کنید فاز آ ترانسش آسیب دیده، بقیه سالم هستن. ما میایم اولا سمت 400 رو بی برق میکنیم، سمت 132 رو هم بی برق میکنیم، میایم این دیسکانکتوری که وصل بود این رو باز میکنیم، ارت سویچش رو هم میبندیم. دقت کنید اینجا هم همچنان بازه، اینجا بازه از سرکاب از سمت 400 که اومده، پس اتصالش و ارتباطش با ترانس آ قطع شد. ارت سویچش رو هم در صورتی که این سمت رو باز کرده باشید ارت سویچ ها رو هم میبندید. پس ارتباط سمت پست 400 با این ترانس باز شد. ارتباط به چه صورت بود؟ از طریق این سرکاب و این B307 فاز یکش یا فاز Aش ارتباط با ترانس قطع. این ترانس از سمت 400 ایزوله شد، ارت شد، از این سمت هم بازش میکنیم و ارت شده. همچنان بی برقه، ترانس از 2 سمت بی برقه. دقت بکنید یعنی B307 کلیدش باز شده، B12 هم کلیدش باز شده. اومدیم دیسکانکتورها رو چون کلیدها قطع 2 سمت بی برقه، اینترلاک به ما اجازه میده دیسکانکتور رو قطع یا وصل کنیم. دیسکانکتوری که وصل بوده میایم قطعش میکنیم، ارتش میکنیم از سمت 400. این دیسکانکتور Q69 رو هم باز میکنیم، ارتش میکنیم. حالا میایم قبل از برقداری، چون در زمان برقداری شما نمیتونید دیسکانکتور رو قطع یا وصل بکنید، میایم دیسکانکتور سمت 132 رو و سمت 400 رو هم وصل میکنیم که به باس مشترک وصل بشن. در حالت عادی وقتی 3 تا فاز اصلی ترانس توی مدار هستن این دیسکانکتورها بازن، باس مشترک بی برقه. ولی ما این ترانس فاز A رو اومدیم جدا کردیم، 2 سمتش رو هم ارت کردیم. در واقع نیروهای تعمیراتی میتونن الان بیان روی این ترانس کار کنن، اما ما میخوایم ترانس رزرو رو بیاریم توی سرویس. یعنی این ترانس رو چطور برقدارش کنیم؟ خب این دیسکانکتورهای 2 طرف ترانس فاز A باز شدن، ارت سویچاش هم بسته شد. Q61 رو در اینجایی که موس هست وصل کردیم، باس رو برقدار کردیم از سمت 400 کیلوولت. هنوز بی برقه،
ما فعلا دیسکانکتور رو وصل میکنیم، بردار میشه این باس. توجه کنید این Q61 فاز B و فاز C نباید وصل باشن و اینترلاک بین همه اینها هست، یکیش وصل باشه اون دوتا باید قطع باشن همچنان. تا اینجا اوکی. پس ما این Q61 فاز A که ترانسش رو خارج کردیم وصل میکنیم، این باس بردار میشه میاد تا اینجا. این Q68 هم که نورمالی اوپن بود، برخلاف اینها Q68 های فاز A و B و C نورمالی کلوز بودن. ما میایم حالا این Q68 که باز شده بود در اینجا اینی که نورمالی اوپن هست رو وصل میکنیم. پس سرکاب از B 307 فاز Aش اومد، این بسته شد، باس بردار شد، یعنی فاز A افتاد روی این باس مشترک که تقسیم بود، گفتیم بدون یکی از فازها میاد و بهش وصل میشه در هر زمان. و Q68 این ترانس رزرو رو از این سمت میبندیم. Q62 خدمت شما عرض کنم اینجا هم این Q61 وصل شده و این سمت هم در واقع B E12 میاد و این رو بردار میکنه. بعد از اینکه کلیدها در داخل پست وصل شد، این باس فاز Aش میفته روی این باس 132، یعنی E12 فاز یکش میاد و این باس سمت 132 رو بردار میکنه. این Q69 رو هم بستیم. پس این ترانس دو سمتش بردار میشه، چه 400 چه 132 و از طریق این باس مشترک اومدیم این کار رو کردیم. ترانس فاز A هم باز شد دو سمتش دیسکانکتورهاش و ارت شد و میتونید شما روش کار کنید به راحتی بدون هیچ مشکلی و حالا البته با رعایت اون دستورالعمل ها، چون میدونید دیسکانکتورها گاهی اوقات قطع یا وصلشون خیلی عملکرد خوبی نداره. حتما باید نکات ایمنی رو لحاظ کنن اون نفرات تعمیراتی. اما ساختارش این شکلی بود که عرض کردم و توپولوژی وصل یا قطع فازها و جایگزینی ترانس رزرو با هر کدوم از این فازها به این صورت هست. باس مشترک در سمت 400 و در سمت 132 گذاشتیم. هر کدوم از این ترانس ها رو که برای فاز A توضیح دادم، برای فاز B هم به همین صورت هست. هر کدوم فرض کنید فاز B رو بخوایم جدا کنیم، این اولا توی پست بی برق میکنیم در دو سمت، هم 400 هم 132 رو. بعد میایم دیسکانکتور دو طرف ترانس رو باز میکنیم، ارت سویچ ها رو میبندیم، این سمت باس مشترک رو بردار میکنیم. Q61 در هر زمان یه دونه از این ترانس ها میتونه دیسکانکتورش وصل بشه و اون ترانس رزرو بیاد جایگزینش بشه. خب این Q61 رو میبندیم. از سرکاب وقتی که بعداً کلید زنی بکنیم سمت 132 رو از طریق این دیسکانکتور که بسته شده، این باس بردار میشه میره روی این ترانس رزرو. ترانس رزرو رفت جایگزین ترانس B شد. از این سمت هم که بستیمش و این Q61 هم بسته شده، از سرکاب برق میاد روی این بسته است، باز از سمت 400 فاز B برقدار کرد این ترانس رو. این ترانس خیلی راحت به این طریق و با این آرش میاد جایگزین فاز B میشه. برای فاز C هم به همین ترتیب، یعنی در هر زمان شما میتونید این رو جایگزین هر کدوم از فازها که دلتون خواست بکنید. این آرایش برای جایگزینی ترانس رزرو بود، برای به جای هر کدوم از فازها در آن واحد به جای یه دونه از فازها یه دونه ترانس تک فاز دیگه، یا شما میتونید جای فاز A بذاریدش یا جای فاز B یا C و آرایشش هم به این صورت بود. و نول این ترانس ها هم عرض کردم همشون به هم وصل میشه و میاد ارت میشه و سی تی های حفاظتیشون هم اینجا نصب شده که برای حفاظت های REF و دیفرانسیل و خدمت شما عرض کنم که حفاظت های اوورکارنت ارتفالت نسخه میکنم. برای حفاظت های ارتفالت هم ما میتونیم از این سی تی ها استفاده کنیم و توی اسکیم های PSLD اینها رو میتونیم ببینیم. خب این سمت 400 بود و 132. تکلیف اینها خیلی راحت بود و خیلی ساده بود.
چون ستاره بودن هر دو سمت و با نقطه نل زمین شده، چه سمت 400 و 132. حالا سمت 20 کیلوولت چه اتفاقی براش میفته؟ قرار اون مثلث باشه. اگر خاطرتون باشه توی سیمبل ها عرض کردم خدمت شما. فقط قبل از این که بریم سراغ اون بخش، من یک سوال میپرسم. به نظر شما این ترانس وقتی میخواد برقدار بشه بهتره از کدوم سمت برقدار بشه و چرا این سمت 400 هست و این سمت 132؟ آیا شما میتونید از سمت فرض کنید 132 کلید زنی بکنید و این ترانس رو برقدار بکنید؟ و اگر این کار رو بکنید ممکنه چه اتفاقی بیفته؟ یا از سمت 400 آیا باید کلید زنی بکنیم؟ که این رو همین الان استاپ کنید و برای من بنویسید که من یه توضیح در ادامه راجع به این میدم بعد از اینکه آرایش 20 کیلوولت رو عرض کردم. این برای ترانس حالا T101 بود. برای ترانس T102 هم دقیقا همین آرایش هست. شما اگر برید داخل این پست همینجوری نگاه کنید اصلا متوجه نمیشید که این چی هست و چرا چنین آرایشی هست. میبینید که سینگل لاین میتونه هم پیچیده باشه و هم به شما مفاهیم و اساس کار اون پست رو بگه. خب پست 132 رو چون طول ویدیو خیلی زیاد میشه من دیگه نمیگم، خیلی راحت هست. دقیقاً آرایش باسبار دبل با مسیر بایپس هست عین پست 400. بیهای باز اینجا خط داره، طول خط رو نوشته 6.5 کیلومتر. این دوتا E01 و E02 در پست 132 کیلوولت میرن روی خطهایی با طول 6.5 کیلومتر. این دوتا هم میرن روی یک لود دیگه که طول 6 کیلومتر هست و اینها یک شبکه رینگ رو میسازن. دو تا خط دیگه هم هست فاصلهشون خیلی نزدیک است. اینا توی رینگ نیستن، در واقع شعاعی اینا استفاده شدن، خیلی نزدیک بوده که به نظر من اگر این هم توی رینگ می اومد خیلی بهتر بود و حیف بود که این دوتا خط رو شما ببرید و برای یک لودی که ایزوله هست از رینگ بیاد و استفاده بکنید. ریلایبیلیتی این لودها خیلی بالاتر میرفت. خب تنها تفاوتی که اینجا میتونم خدمت شما عرض کنم، اولا های اسپید ارت سویچ ها رو ببینید. یه نکته بسیار مهم، های اسپید ارت سویچ رو اگر بخواید اصولی نصب بکنید، یه ایرادی توی صفحه اول بود. برگردم به پست، ببینید اینجا اول قبل از اینکه برم اون صفحه اول رو توضیح بدم. های اسپید ارت سویچ اومده سر خط نصب شده. یادتون هست گفتم و عرض کردم که های اسپید ارت سویچ رو بهش میگیم ارت سویچ سر خط. باید ببینید اینجا خطچین هست، این یک پست GIS هست، CT هاش همش از نوع GIS هست، یعنی توی کمپارتمنت خودش گاز تزریق شده و سیلد هست. دسترسی شما ندارید اگر بخواید مثلا جریانی تزریق کنید و از CT ها بخونید. اینجا دارید. این پست سمت 132 آرایشش کاملا اوکی هست، ولی سمت 400 یه ایرادی توش هست که من برگردم اینجا. اسپید ارت سویچ بعد از CT ها نصب شده. شما اگر بخواید یک تست حفاظتی انجام بدید، مثلا بخواید باسبارها رو، دیفرانسیل باسبارها رو بخواید تست بکنید، الان اینجا یه مشکلی دارید. مشکل اینه که جریانی که میخواید تزریق کنید میخواید از CT ها در واقع اون رو بخونید دیگه، دارید تست میکنید. CT اینجا مشکلی که دارید، باید کپ این رو باز کنید، کپ اینها رو باز کنید و جریان رو از این طریق ارسال بکنید که بتونید بخونیدش. و دیگه این های اسپید ارت سویچ توی تست به شما کمک نمیکنه.
که از این نقطه جایی که چند تا لقمه داره بالا خود ارت سویچ اگر برید میتونید از اونجا جریان رو تزریق کنید. این های اسپید ارت سویچ این مشکل رو داره، یا باید برید مثلا از این سرکابلی که اینجا هست اینجا جریان رو تزریق بکنید و این مشکل هست. یعنی شما زمان تست موقعی که داره بهره برداری میشه دیگه اصلا ممکنه اون بهره بردار اصلا دستگاه تزریق گاز نداشته باشه و هزار یک مشکل و یک ایراد طراحی هست اینجا. این های اسپید ارت سویچ دقیقاً میبایست مثل پست 132 کار میشد. این یه نکته بود که دوست داشتم بگم اینجا خدمت شما. پس های اسپید ارت سویچ ها رو انتهایی ترین نقطه، خصوصا اگر پست جی آی اس هست، انتهایی ترین نقطه و بعد از سی تی ها باید نصبش کنید. اینجا این ایراد طراحی هست. توی 132 این مشکل وجود نداره ولی توی پست 400ش این مشکل وجود داشت. ببینید بعد از سی تی هاست و به راحتی شما میتونید اینجا جریانی تزریق بکنید و از سی تی ها بخونید و تست حالا مثلا پایداری دیفرانسیل مثلا باسبارها رو بتونید انجام بدید. و تفاوت دیگه ای که اینجا میبینم 2 تا سرکابل اومده. دلیلش اینه که جریان ها بالا بوده، فرضاً لودهایی که اینجا هستش چون رینگ هست جریان ها بالا بوده، ولی اینجا اینی که شوهی هست یه دونه سرکابل داره. 2 تا جی اسش از این نوع بوده که 2 تا کیبل باکس برای کابل ها دیده شده و حالا کابل ها توی این سطح ولتاژ با اون جریان مورد نیاز بالفرض توی بازار نبوده. 2 رشته کابل استفاده شده که اون جریان لود ها رو بتونه تامین بکنه و علت این که 2 تا سرکابل هست چه در سمت جی اس و چه طبیعتاً سمت خروجیش توی بخش اوتدور هم خب باید بیاد 2 رشته کابل روی 2 تا سرکابل و بعد به لودها رفته و همون سیستم PLC رو هم باز هم اینجا داره و روی فاز B و C نصب شده اینجا هم و ساختارش عین همون هست. دبل باسبار هست با باسبار یک پارچه. فقط دقت کنید وقتی میگم باسبار یک پارچه هست منظور اینه که سکشن بینشون نیست، یعنی یک کلیدی یا دیسکانکتوری بین توی هر باسباری که داریم نیستش. اینها در واقع بهشون میگیم با هر دوتا همزمان برقدار هست از طریق کوپلرشون هم وصل هست ولی هیچ کلیدی نیست. اگه بعضی آرایش ها هست که مین و ترانسفر هستن، یعنی باسبار فرض کنید یک مین هست همیشه برقدار هست، باسبار پایینتر ترانسفر هست، یه دونه فرضاً کلید هست که باید مثلا ویتی جدا براش بذارن و یه مقداری واقعا توی بهره برداری اون آرایش دست پاگیرتر هست ولی این آرایش کاملتر هست و بهتر مانور بهتری میتونه داشته باشه. اینم پست 132 کیلوولت هست که فقط تنها تفاوتش این موارد بود که عرض کردم. تعداد بیهاش هم این بیشتر هست. از اینجا روی لودها رفته 13 تا بی داره این خدمت شما عرض کنم پست که E12 و E13 بیهای ترانسفورمریش هست که میره روی ترانسا و از ترانسا هم بی C5 و C7 میومد روی این 2 تا بی. 4 تا بی نیروگاهی براش در نظر گرفتن. این 2 تا میره روی به صورت شعاعی روی یک لود ولی این 4 تا خط هر 2 خطش جداگونه میره روی یک لود و اون لودها خودشون باز مثلا پست فرض کنید 1.5 کلیدی داره میره به یک لود کناری و یک شبکه رینگ رو به این صورت میسازن. نکته خاص دیگه این پست نداره. میریم سمت 20 کیلوولت و ببینید ترانسا 3 سیم پیچه بودن. سمت 400 و 132 رو عرض کردم و اون ترانس رزروش رو توضیح دادم. اما سمت سیم پیچ سومش حالا چه اتفاقی براش میفته؟ سیم پیچ سوم قرار مثلث بشه. من یکیش رو توضیح میدم دیگه کامل متوجه خواهید شد. ببینید ما میایم 3 تا فاز با لوله باسبار میایم و نصب میکنیم با پی آی هایی که براشون نصب میکنیم. 3 تا فاز رو برای 20 کیلوولت میایم نصب میکنیم. از هر ترانسفورماتور تک فاز چه اون
ببینید چه سه تا فاز اصلی که اینجا هست T101 دات 1 دات 2 و دات 3 و این هم ترانس رزرو هست. این سه تا فاز قرار مثلث بشن. ما چطور اینها رو مثلث بکنیم؟ ما میایم خروجی هر کدوم، خروجی 20 کیلوولت هر کدوم از ترانسفورماتورها رو میایم بین دو تا فاز قرار میدیم و اینها رو با استفاده از لوله باسبارهایی که فاز A، B و C رو برای ما میسازه اینها رو مثلث میکنیم. ببین فاز A رو بین، چون میخوایم مثلث بکنیم باید بین فاز و بین دو تا فاز خروجی این 20 کیلوولت رو نصب کنیم. میایم بین فاز A و C وصلش میکنیم. ترانس وسطی رو که با عنوان ترانس فاز B رو میخواد برای ما بسازه و میخوایم مثلثش کنیم، میایم بین فاز B و فاز A، میایم بین فاز B و فاز A این رو نصب میکنیم. دقت کنید اینجا خروجی هایی که از این مثلث میگیریم، فاز A اینجاست، فاز B اینجاست، فاز C اینجاست، ولی اینجا فاز A و B و C که نوشته شده در واقع فاز A و B و C هستن که توی اون صفحات قبلی داشتیم. از سمت سیمپیچ سوم دوباره توضیح میدم. دو تا بوشینگ 20 کیلو، دو تا سمت 20 کیلو و سیمپیچ ثالثیش دو تا بوشینگ داره. دو تا کابل میاد بیرون، سر کابل 20 کیلو ولت میخوره میاد بیرون که اینجاست. دقت بفرمایید الان برای این فاز حالا ترانس اندازه‌گیری جریانش هم هست و نصب شده. این سیمپیچ فاز A هست توی ترانس تک فاز مربوط فاز A. ترانس بعدیش برای فاز B هست، بعدیش برای فاز C هست. اما ما اومدیم اینجا سه تا لوله باس بار نصب کردیم. خروجی این ترانس 20 کیلو رو بین فاز A و C نصب میکنیم. خروجی ترانس B رو سمت 20 کیلو ولتش رو بین فاز B و فاز A نصب میکنیم. خروجی که از سمت سیمپیچ سوم ترانس C یا فاز C اون ترانس گرفتیم میاریم بین فاز C و B نصب میکنیم. الان این مسیر رو دقت بکنید. از فاز A میاد به ترانس اول میره به فاز C در واقع وصل میشه. فاز C خروجیش میاد دوباره روی فاز B و از فاز B اینجا سیمپیچ ثالثیه ترانس وسطی میاد و وصل میشه به A. پس از A حرکت کردیم، از نقطه A از اینجا ما حرکت کردیم، مثلث اینجا ساخته میشه، میاد روی فاز A و بعد وصل میشه به فاز C باسبارها. این A و B و C که دیگه دارم میگم مال لوله باسبارهای سمت 20 کیلو ولت هست. از اینجا به این سیمپیچ ترانس اول وصل میشه. دیگه نمیگم فاز A که قاطی نشه با این فازها. پس از فاز A میایم ترانس اول رو برقرار میکنیم، میریم رو فاز C. یعنی ترانس اول رو بین فاز A و C وصل کردیم. بعد میاد فاز ترانس سوم رو برقرار میکنه و میره روی فاز B. از فاز B ترانس این نقطه است، میاد ترانس وسطی یا ترانس دوم رو برقرار میکنه، میره روی فاز A. پس از یک نقطه شروع کردیم رسیدیم، یعنی بین AC اومد وصل شد به کجا؟ به CB و CB داره وصل میشه به BA. اگر بردارهاشون رو رسم بکنید طبق این چیزی که عرض کردم، AC به CB و به BA وصل شد. یه مثلث برای ما ساخت. A و B و C رو اگر رسم کنید یه مثلث برای ما ساخت. پس سمت 20 کیلو ولت رو به این طریق خیلی راحت ما اومدیم مثلث کردیم. حالا ترانس رزرومون رو چجور بیاریم تو سرویس؟
سمت 132 و 400ش رو عرض کردم، خیلی راحت ما آوردیمش توی سرویس. اما اینجا چه کار میکنیم؟ ببینید هر کدوم از این ترانس ها یه دونه دیسکانکتور داره و ارت سویچ داره. هر موقع خواستیم 132 و 400 یه ترانس رو ایزوله کردیم و اون باس مشترک رو بردار که کردیم، ما باید 20 کیلو ولتش رو هم بریم این کار رو بکنیم براش. چه کار میکنیم؟ فرض کنید فاز A رو میخوایم از مدار خارج کنیم. میایم این دیسکانکتورش رو باز میکنیم، ارت سویچاش رو میبندیم، یعنی سمت 20 کیلو رو مال این فاز A رو اومدیم ارت کردیم و ایزولش کردیم. تموم شد رفت. شما دیگه هم 132 و هم 400ش رو اون کاری که توضیح دادم روش انجام دادید، 20 کیلوش رو یعنی سمت سیم پیچ سوم رو هم اومدید ایزوله کردید و ارت سویچش رو بستید. حالا ترانس رزرو رو چطور میاریم جایگزینش میکنیم؟ خیلی راحت میایم 3 تا برای ترانس رزرو 3 تا دیسکانکتور گذاشتیم به صورت تک فاز، یه دیسکانکتور اینجا و پایینتر. این دیسکانکتور اگر قرار جای فاز اولی بیاد، مال ترانس اول بیاد، اینو وصل میکنیم و ارت سویچاش هم بازه. اگر خواستیم جای فاز بی بیاریمش، خب دیسکانکتورهای فاز بی جدا میشن، ارت سویچاش وصل میشن، این دیسکانکتور حالا میاد وصل میشه، دقیقاً میره روی همون جایگزین همون ترانس حالا بی میشه. اگر سی رو بخوایم جایگزین کنیم، دیسکانکتورهاش رو وصل میکنیم، قبلش باید سی رو ایزوله کرده باشیم، دقیقاً میاد. ببینید بین فاز بی و سی هست، ترانس سوم هم بین فاز بی و سی هست، میاد جایگزین اون میشه. خیلی راحت هست. برای هر دو تا بانک ترانسفورمری سمت 20 کیلو ولتشون دقیقاً به همین صورت هست. این بخش هم من توی اون طرح این اصلاحیه رو ایجاد کرده بودم در اون زمان که نقشاش دستم رسید. فیوزهای کات اوت گذاشته بودن اینجا، از خروجی سمت روی این لوله باسبارهایی که میاد مثلث میشه یه پایه دیگه نصب شده بود، برقگیر داشت. برای هر فاز یه دونه فیوز کات اوت گذاشته بودن که اون فیوزهای کات اوت رو گفتم حذف کردن و یه دیسکانکتور براش گذاشتیم، یعنی این طرح رو مطرح کردیم. یه دیسکانکتور، ترانس‌های جریان، یه دونه کلید، یعنی اصلا فیوز کات اوت کلا حذف شد. کلید 20 کیلو ولت ما اینجا براش در نظر گرفتیم، باز یک دیسکانکتور و ارت سویچ و می اومد روی ترانس‌های تغذیه داخلی که مثلث به ستاره با نقطه نول زمین شده هست، میره به تابلوهای LVAC و UPS ها و سایر تجهیزات LV از اینجا تغذیه میشن. این برای ترانس اول هست یا T101 هست. این هم حرف J هم که میبینید اینجا برای 20 کیلو استفاده شده، این هم برای ترانس دوم هست. و به این طریق تغذیه داخلی هم تابلوهای دیستریبیوشن و تابلوهایی که تغذیه کننده UPS ها هستن برقدار میشن. میبینید که سینگل لاین این پست هم پیچیدگی خاص خودش رو داشت، هم موارد مربوط به خودش رو. یک سوالی الان اینجا من مطرح کنم که چرا اصلا ما خودمون رو اینقدر دردسر بدیم و به جای اینکه یک ترانسی بخریم که YN D11 سه فاز و یک پارچه باشه، بیایم تک فازش کنیم. میبینید که چقدر هزینه های ما رو برد بالا، چقدر عرض کنم که نیاز بود که ترانس رزرو رو بیاریم. خب یه خوبی داشت این کار، خوبیش این بود که هر موقع یکی از فازها آسیب دیده باشه ریلایبیلیتی این بالاتر هست، هزینه همون یکم برد بالا، ولی لودمون بسیار مهم هست و ما میتونیم از این ترانس کمکی جای هر کدوم از فازها بیایم استفاده کنیم. فرض کنید یکی از اگر ترانس سه فاز یک پارچه می بود، یه فازش آسیب میدید، شما دیگه نمیتونستید از اون ترانس استفاده کنید. اما اینجا به صورت تک فاز ما میتونیم استفاده بکنیم. یه دلیل دیگه ای داره که
چرا این ترانس ها تکفاز اصلا ساخته میشن و اگر شما میدونید برای من بنویسید توی کامنت ها که چرا ترانس رو به این صورت ترانس ها 500 MVA هستن. دقت کنید چرا ما اومدیم و اصلا کاری با بحث رزروش نداشته باشید. چرا 3 تا ترانس 167 MVA ساخته میشه؟ فرض کنید یه جایی اصلا شاید این ترانس رزرو رو هم نذاره ولی مجبوره که به دلایلی بیاد به صورت تکفاز از اینا استفاده کنه. برای من توی کامنت ها این رو بنویسید. اما یه سوال دیگه پرسیده بودم که بهتر هست از سمت 400 این رو برقرار کنیم یا سمت 132 کیلوولت، که جواب این رو عرض میکنم. اگر ویدیو تا حالا براتون آموزنده بوده حتما لایک کنید و حتما کامنت بذارید و لینک این ویدیو رو توی کانال های دیگه و گروه های دیگه ای که هستید حتما شیر کنید که دوستان دیگه حتما فقط و فقط بیان و این ویدیو رو از کانال یوتیوب تسلا که با نام اختصاصی تسلاکو هست حتما مشاهده بکنن. چرا ما میایم و ترانس رو توی لاجیکش به اون اپراتور در زمان کلید زنی موظفش میکنیم از سمت های ولتیج برقرار بشه؟ این کار رو و این یکی از سوالاتی است که توی آزمون ها معمولا میپرسن ما از سمت شبکه برقرار بکنیم یا از سمت نیروگاه یا سوالاتی از این دست، یا یک ترانس رو الان من سوال پرسیدم از سمت 400 برقرار کنیم بهتره یا سمت 132 کیلوولت. این رو راستش در زمانی که روس‌ها حالا شوروی سابق داشتن اولین خط انتقال 750 کیلوولت دنیا رو می ساختن، اومدن از سمت شبکه فکر میکنم حدود 60 بار کلید زنی کردن و روی اسیلوگراف نمودارهای جریان و فرکانس رو در آوردن. سمت خود نیروگاه هم اومدن و حدود 49 بار دقیقا این تست رو انجام دادن برای اون خط که بین مسکو و کناکوف این خط انتقال 750 کیلوولت رو برای اولین بار توی دنیا احداث کردن. کلیدزنی از سمت مثل همین تر از سمت 400 انجام دادن، از سمت 132 انجام دادن. البته اون یه بحث دیگه بود، از سمت شبکه نتایج بهتری دیدن. ولی اینجا توی ترانسا ما وقتی میایم از سمت 400 این رو برقرار میکنیم، خوبی که داره این راش کارنتی که این ترانس داره ایجاد میکنه درسته بلاک میشه و حفاظت دیفرانسیل این رو نمیبینه و توی ستینگش این رو ما میایم و مشخص میکنیم که بلاک کنه این راش کارنت رو با جریان های فالت. با توجه به مشخص هایی که این راش کارنت داره اینها متمایز میشن از هم، ولی جریان این راش کمتر هست و به ترانس آسیب کمتری وارد میشه. به همین خاطر طراح همیشه میاد یه اینترلاکی از این کلید سمت 400 میذاره سر راه کلید 132. یک نورمالی اوپن از کلید 400 پس سر راه کلید 132 هست که تا زمانی که کلید 400 وصل نشده است شما به عنوان اپراتور و بهره بردار نمیتونید بیایید و این کلید رو وصل بکنید، کلید سمت 132 و از سمت 132 کیلوولت نمیتونید ترانس رو برقرار کنید، صرفاً به خاطر اینکه این راش کارنت کمتری به اون شبکه شما تحمیل بشه. و جالب هست بدونید که این راش کارنت گاهی اوقات تا چند کیلو آمپر هم هست و اگر هماهنگی حفاظتی، یعنی شما بیاید اون کنتاکتی که گفتم کنتاکت باز سمت 400 کیلوولت هست سر راه 132 توی مدارهای لاجیکی میایم استفاده میکنیم، اون کنتاکت رو اگر بیایید دستی شورتش بکنید ممکن هست که حفاظت‌های ارتفالت شما عمل کنن تا 4 کیلو آمپر گاهن حتی یا حتی بیشتر میتونه این راش
بیاد و به در واقع نول شما تزریق بکنه، چون که این راش کارنت هم جریانش و شکلش در واقع شامل هارمونیک زوج هست و هم نامتقارن هست و این باعث میشه که گاهن ارتفالت های شما عمل بکنن و تریپ بخوره و پس طراح به این دلیل میاد همیشه کلیدزنی رو با این لاجیکی که ایجاد میکنه سر راه 132 اجازه نمیده که کلید وصل بشه. ما نمونه داشتیم که توی یک نیروگاه فرضاً طرف اومده و حالا به دلایلی محدودیت داشته، اومده ترانس ها رو مشابه همین ترانس ها اومده از سمت 132 خواسته بردار کنه، نتونسته، دیده لاجیک هست سر راهش، اومدن اون کنتاکت رو شورت کردن و باعث شده که اون نیروگاه توش بلک اوت اتفاق بیفته و تریپ بخوره کل واحدهاش به دلیل همین اینراشی که کشیده شده. اینراش بسیار بالایی هست سمت 132 برای پاور ترانسفورمر های بزرگ و حالا اونجا مثلا ترانس ها توانش خیلی حتی کمتر بود، 200 ام وی ها بود، اینجا که 500 ام وی ها هست و یک اینراش کارنت وحشتناک کشیده میشه و زمان برداری همین پست در نظر داشتن که از این سمت ترانس ها رو بردار کنن. یکی از ایراداتش این بود که ما در واقع از طرف من این موضوع مطرح شد که خود ترانس هاتون اصلا آسیب میبینن و پروژه اصلا جهتش عوض شد و یه کار دیگه انجام شد که اون خط انتقال 400 تکمیل بشه و این پست از سمت 132 بردار نشه. نکات بسیار زیادی هست که انشالله تو طول این دوره حالا هر کدومش که خاطرم بیاد حین ضبط ویدیو میگم خدمت شما. اگر در پایان این اطلاعات براتون آموزنده بوده فراموش نکنید برای دوستان، این کمک به دوستانتون هست و توسعه این کانال و سئو این کانال. حتما این ویدیوها رو سعی کنید که بیشتر پابلیک بشه با کامنت های انگلیسی که میذارید یا حالا فارسی محبت میکنید تا ما سرعت بیشتری در توسعه این کانال داشته باشیم و انرژی و انگیزه بیشتری پیدا بکنیم. با آرایش یک پست پیچیده در خدمت شما دوستان عزیز بودیم، کامل شرح دادم. انشالله طول ویدیو زیاد شد ولی ارزشش رو داشت. سعی کردم سوالاتی که پرسیدم پاسخ بدم. اگر فراموش کردم نکته‌ای رو حتما توی کامنت ها برام بنویسید تا توی ویدیوهای بعدی خدمت شما عزیزان عرض بکنم. در پناه حق باشید تا ویدیوهای بعدی.